سلام، وقت شما بخیر. من این فیلم توضیحات میفرستم خدمتتون راجع به این دوتا مدلی که براتون ارسال کردم. همونطور که خدمتتون عرض کردم، این دوتا مدل ما داریم اینجا. یه مدل مکعب بتونی هستش که به صورت ساده است و ابعاد 15 سانت در 15 سانت داره و یه مدل علاوه بر این مکعب بتونی که این مدل 2 هست، یه قطعه فولاد به طول 5 سانت و قطر 8 میلیمتر 8 میلیمتر داخل این مکعب هستش. اطلاعات مدل سازی که اینجا داریم، اگه مدل 1 رو بخوایم شروع بکنیم به چک کردن، ما غیر از پارتون قسمت متریال رو اگر ماژول رو نگاه بکنیم تو پروپرتی، بتونی که معرفی کردیم براش مشخصاتش کنداکتیویتیش 1.7 هست، دانسیته بتون رو 2400 کیلوگرم بر متر مربع در نظر گرفتیم. خواص الاستیک، مدل یانگ و ضریب پوآسونش رو اینجا میبینین و یه اسپسیفیک هیت هست که اون مربوط به درجه حرارتی هستش که با توجه به شرایط آزمایش ما 900 درجه سانتیگراد در نظر گرفتیم. این توضیحات مربوط به بتون هستش که تو قطعه 1 به کار رفته. ماژول اسمبلی این قطعه چیز خاصی نداره، چون فقط از یه قطعه برخوردار هست. این مدل ما اسمبلی خاصی نمیخواد، فقط همین رو توی این ماژول اضافه میکنیم. ماژول استپ اگه مراجعه بکنی از نوع هیت ترانسفر هست، برای اینه که ما فقط میخوایم انتقال گرما رو توی این مدل بررسی بکنیم و زمانش هم یه عدد بسیار بالایی در نظر گرفتیم که به ثانیه است و با توجه به این توی یک مرحله این گرمایی که الان توی قسمت لود ما معرفی کردیم به این قطعه وارد میشه. حالا دو مدل گرما معرفی شده. یه مدل درجه حرارت 150 درجه است که به یکی از وجوه این مکعب وارد میشه، همونطور که اینجا میبینید این قسمتی که قرمز 150 درجه وارد شده، و یک گرمای 20 درجه به وجه مقابل اونه. یعنی اگر من اینو برگردونم تو که ببینیم این وجه پشتی 20 درجه درجه حرارت که دمای اتاق نظر گرفتیم این وارد شده. پس این وضعیت اعمال گرمایی هستش که این دو وجه هست. حالا اگر چک بکنیم ملاحظه میکنیم که این نوع از نوع تایپ تمپرچر هست، یعنی این 150 عددش در واقع درجه سانتیگراد هست و توی استپ هیت ترانسفر این عدد وارد شده. این توضیح هم مربوط به اعمال درجه حرارتی که به هر دو تا مدل وارد شده به این نحوی که میبینیم. با توجه به اینکه این مدل ما فقط از یک قسمت تشکیل شده، اینتراکشن خاصی لزوم نداره باش تغییر بکنیم، چون اینتراکشنی وجود نداره توش. ولی مدل دوم چون داخلش یه قطعه فولادی هست، اینتراکشن فولاد و بتون رو باید معرفی بکنیم، چون دو تا قطعه متفاوتن، دو تا پارت متفاوتن. لودو که خدمتتون توضیح دادم. راجع به مش بندی هم همونطور که می‌بینین مش بندی منظمی داره و مشخصات این مش بندی رو حالا با توجه به اینی که باید اینجوری اینو چک کرد، همونطور که می‌بینین گلوبال سایز اپروکسیمت گلوبال سایز این 9 میلیمتری هست. یعنی به هر 9 میلیمتر ما یه نود در نظر میگیریم که مشبندی ما در واقع اون اتصال نودها به هم هست از طریق این خاصیتی که اینجا معرفی میکنیم که روش استاندارد هست و هیت ترانسفر رو ما برای معرفی المان‌هامون در نظر گرفتیم. نوع مشبندی بنابراین DC3D8 هستش که هر قسمت مشبندی 8 تا نود خطی داره که هیت ترانسفر بریک رو تشکیل میدن، یعنی یه مکعب برای بررسی ترانسفر شدن گرما، جابجایی گرما. پس این مدل مشبندی ما اینجا ذکر شد. و مرحله بعدم که وارد مرحله ماژول جاب که میشیم، این HT1 که هیت ترانسفر 1 بعد از سابمیت کردن توی قسمت ریزالتس اگر وارد بشیم، این
آیکون پلات کانتورز آن دیفرنت شیپ رو اگر بزنین وضعیت این تنش ها رو میبینیم. حالا این گزینه کشویی NT11 NT یعنی نود تمپرچر، یعنی درجه حرارت نود ها. اگر این رو بزنیم ما نود تمپرچر رو تو این فرایندی که مدل سازی انجام شد تو اون استپ انتقال حرارت میبینیم که اون وجهی که گرما برش وارد شده تو هر نود انتقال انرژی و گرما به چه نحوی هستش. همونطوری که ملاحظه میکنین به این نحو این گرما تو این مدل منتقل میشه و هر رنگی بیانگر یک درجه گرما هستش که اینجا همونطور که میبینین 1.5 ضرب 10⁻² یعنی 150 درجه است و اینم 12 درجه. همونطور که میبینین درجه حرارت مرتباً داره به سمت رنگ قرمز حرکت میکنه که 150 درجه حرارتی هستش که ما از این کنار وارد کردیم و کم کم مقدارش کم میشه تا اون لبه انتهایی که حداقل درجه حرارت رو خواهد داشتش. این مربوط به مدل 1. برای مدل 2 اگر که بیایم و از نمودار درختی مدل 2 رو باز بکنیم و وارد پارتش بشیم، همونطور که میبینین ما علاوه بر اون مکعب یه قطعه فولادی داریم که قطرش 8 میلیمتر است، طولش 5 سانت است. اگر که وارد ماژول پراپرتی بشیم، مسالش رو بخوایم چک بکنیم، میبینیم که اینجا یه مساله فولادی هم داریم که اون هم یه کنداکتیویتی داره، یه دانسیته داره، یه اکسپنشن کوفیشنت داره که ضریب انتقال حرارتی است که از خود شما گرفتم و اسپسیفیکیت هم همون 900 درجه هستش که مثل بتون بود. پس این مربوط به مساله. برای اسمبلی کردن با توجه به اینه که اینجا یه قطعه فولادی داخل مکعب بتونی هستش، همونطور که میبینین لازم هستش که دو قطعه اسمبل بشن، یه قطعه فولادی قطعه بتون و داخل این قطعه بتون یک شکاف استوانه‌ای شکل دقیقاً مطابق با همون قطعه فولادی در نظر گرفتم که این فولاد داخل این قسمت قرار میگیره. همونطور که میبینین این قسمت دقیقاً در مرکز این مکعب بتونی هستش و اون رفرنس پوینت هم که در وسط میبینین اون نقطه شروع اون سوراخ هستش که این میله فولادی داخلش قرار گرفته. همونطور که میبینین به این نحو هستش. حالا برای چک کردن اینی که این قطعات به چه نحو هستن، در قسمت اسمبلی دیسپلی آپشنز اگه اینستنس رو بزنین میتونین هم فولاد هم بتون اینجا ببینین. اگر من این قسمت بتون رو حذف بکنم و اپلای بکنم میبینین که این قسمت استیل این همون فولاد ما هستش که داخل مکعب قرار میگیره و اگر قسمت کیوب رو بزنم و اپلای کنم همطور که میبینین این قسمت بتونی و اون حفره که داخلش هست نمایش داده میشه. این حفره است که الان خالیه و اگر من این استیل بزنم پر میشه. همونطور که میبینین این میله داخل اون قرار گرفته. پس این مربوط به ماژول اسمبلی هستش که این دو تا قطعه اسمبل شدن. ماژول استپ مشابه درجه حرارت تو همون زمانی که معرفی کردیم تو مدل 1 وارد میشه. توی قسمت اینتراکشن با توجه به اینه که باید یه ضریب به صورت حرارتی برای فولاد در نظر بگیریم که در اثر حرارت افزایش حجم میده، با توجه به اینه که فرض کردیم که اون حفره‌ای که داخل مکعب بتونی هست هم اندازه است با قطر فولاد، ضریب به صورت حرارتی اینجا اهمیت زیادی داره که اون رو اینجا تو قسمت کانتکت، ترمال کانداکتنس و هیت جنریشن، همونطور که می‌بینید تو قسمت کانداکتنس و کلیرنس دو تا عدد وارد کردیم و توی هیت جنریشن هم معرفی کردیم که این فولادی که هست وقتی هیت ترانسفر رو انجام میده استکاک و انرژی که هست تعریف شده بشه بین این دو تا قطعه که
این قطعه بدون مشکل مدل بشه و طبیعی ترین حالت ممکن پیش بیاد براش. پس این توضیح مربوط به اینتراکشن فولاد و بتون توی این قطعه هستش. تو قسمت لود تفاوتی وجود نداره. ما هم مثل مدل یک وجهی داریم که درجه 150 درجه سانتیگراد بهش وارد شده که این وجه همونطور که میبینید در امتداد همون وجهی هستش که این قطعه فولادی وجود داره، عمود بر اون هست و یک دونم درجه حرارت 20 درجه داریم که تو وجه مقابل اون هستشون پشته، مثل مدل 1. این هم به این نحو انجام شده. پس این مربوط به درجاتی که وارد کردیم. برای مش بندی هم با توجه اینکه این مدل داخلش یک حفره هست، مش بندی رو ما به این صورت انجام دادیم که چند تا پارتیشن معرفی کردیم. قطعه رو با پارتیشن ها همطور که این خطای زرد رنگ رو میبینین تبدیلش کردیم به چند تا قطعه منظم و داخل این قطعه منظم یک خطی هست که حالا توی قسمت پارت بهتر میشه دید. داخل قطعه منظم این مستطیلی که اینجا تا پایین رفته، این قسمتی هستش که بعد داخلش حفره است و سوراخ هست. اینا این قسمت یه مقدار نامنظمی مش داره، ولی خب حداقل مقدار ممکنه. سایر قسمت های مدل رو به صورت منظم پارتیشن بندی کردیم که تو مش بندی ما نظم و ترتیب برقرار باشه. حالا اگه برگردیم به ماژول مش و نگاه بکنیم، همونطور که میبینیم این قسمت این که امتداد اون قسمت سوراخ دار هستش خود بی‌نظمی توی مش بندی هست، ولی قابل قبوله، هم در انتهاش هست هم در ابتداش هست. این به خاطر اون حفره هستش که داخل بتون وجود داره. در امتداد این سوراخ یه نامنظمی کوچیکی وجود داره، ولی همونطور که می‌بینیم مش بندی منظم انجام شده. مرحله آخرم که مرحله جاب هست که بررسی بخوایم بکنیم راجع به این مدل. اگه قسمت ریزالتس رو بزنیم، همونطور که می‌بینین این ماژول دوباره کار میکنه و اگر توی قسمت NT11 رو دوباره چک بکنیم میبینیم که مقدار حد اکثر انتقال حرارت اون قسمت آخر مقداری بیشتر شده به خاطر اون قطعه فولادی که اونجا هست، باعث تسریع در انتقال حرارت از قطعه بتونی از یه وجهش به وجه دیگه میشه. اگر من این رو بزنم، همونطور که میبینید حد اکثرها بیشتر شده و مقادیر رو هم میتونیم با توجه به این جدول اینجا چک بکنیم. این توضیح بود راجع به این مدل سازی که خدمتتون فرستادم. امیدوارم مورد استفادهتون قرار گرفته باشه. قربان شما، خدا نگهدار.